سلام، با یک آموزش جدید دیگه و بسیار جذاب در خدمتتون هستم. آموزش شنل عروس هست. بچه‌ها ما به الگوی جلو و پشت و قسمت یقه بالا رو فقط احتیاج داریم. خب حالا من الگوی جلو رو اول یقه جلو رو 2 سانت گشاد میکنم که اینجا علامت فقط میزنم و به صورت هفتی برش میزنم تا کارارم گشادش میکنم. خب من فقط پنس جلو رو، پنس سرشانه رو بستم و انتقالش دادم پایین، چون ما قسمت پایین اصلا احتیاجی نداریم و CF رو میذاریم روی کاغذ و چسبش میزنیم. به اندازه اول یک خط به صورت عمود از این سمت CF به طوری رسم میکنیم که از این گوشه سرشانه رد بشه و بره، مماس بشه. پس این خط عمود رو ما رسم میکنیم به این شکل. خب طول این خط چقدر باشه؟ 1/2 دور سر فرد کافیه که حدود نزدیک به 28 سانت تا 30 سانت میشه که ما همون 28 رو در نظر میگیریم. از این قسمت نزدیک به 36 سانت از این نقطه به صورت عمود میریم به سمت بالا و از این نقطه هم 36 سانت به صورت عمود میریم به سمت بالا. اینجا هم با قسمت بالا هم شما باید 28 سانت رو بریم و این خطوط رو به هم دیگه وصلش میکنیم. حالا میخوایم این قسمت پشت گردن رو طراحی کنیم. برای پشت گردن ما به اندازه قسمت یقه پشت احتیاج داریم. یقه پشت هم به اندازه 2 سانت گشاد میکنیم، 2 سانت از سرشانه کم میکنیم و نزدیک 1.5 تا 2 سانت هم قسمت، یعنی بیشتر از قسمت 2 سانت سرشانه، 2.5 تا 3 سانت هم قسمت گود یقه پشت گشاد میکنیم که پشت گردن راحت باشه. میتونید گشاد هم نکنید و قشنگ میچسبه پشت گردن. 1 سانت هم گشاد کنید کافی هست. خب من یک خطی رو از گوشه سرشانه میخوام رسم کنم به این سمت. به کجا رسم میکنم؟ از این قسمت نزدیک به 4 سانت میرم به سمت بالا، 3 تا 4 سانت و یک خطی رو رسم میکنم. بعد از این مرحله اندازه یقه پشت رو اندازه میزنیم و روی این خط پیاده میکنیم. نزدیک به اول قبل از اینکه یقه پشت رو ما اینجا پیاده کنیم روی این خط، شما یک پنس از گوشه گردن بگیرین و بیارین به سمت بالا. من به صورت اوری رسم میکنم که این گشادی تو این قسمت باشه. یک پنس 1.5 سانتی به این صورت. چرا این پنس رو من میگیرم؟ که این پنس رو وقتی اینجا میبندم این قسمت کلاه من آزاد بشه و که از سر من نیفته پایین و تنگ نباشه. خب اما قسمت پس کلمون نیازی نیست این آزادی رو داشته باشیم، بهتر است که جمع باشه، چون سر آدم اگه ببینید حالتش رو این سرش برجسته و این قسمتش حالت شیبدار هست. خب بعد از این 1.5 سانت اندازه یقه پشت نزدیک، بعد از گشاد کردن نزدیک به 9 سانت میریم به این سمت، روی خط علامت میزنیم و 1/2 خط 36 سانت رو به دست میاریم که 18 سانت بود و علامت میزنیم و این رو به صورت یک هلال ملایم به این صورت به سمت مرکز این رسم میکنیم. این دوتا نقطه به صورت یک هلال ملایم رسم میکنیم و از این نقطه این 5 سانت میایم به این سمت، نزدیک 5 سانت و این رو باز از این نقطه هم دوباره یه 5 سانتی میایم پایین و این رو اینجا هلال میکنید. طوری هلال میکنید که این دوتا اینجا هم این هلاله قشنگ این قسمت هلال میشه. بچه ها اینجا هم باید یه هلال ملایم باشه که برجستگی وقتی دوخت میشه این قسمت برجستگی نزنه به سمت بیرون به این صورت. بعد از این شما میتونید، بعضی کلاها هستن به این صورت، به صورت مثلثی، حالت فشن و هالووینی طراحی میکنن. به این صورت میتونید ادامه بدین. حالا برای این مدل ما باید گردش کنیم. خب برای قسمت یقه دوباره روی این قسمت من یه 1 سانتی میرم پایین
یه کوچولو یه نیم سانتی میرم پایین تر و اینجا رو هلال یقه پشت رو در راهی میکنم و به گوشه پنس به این صورت و به گوشه پنس به صفر میرسونم، چون هلال یقه پشت حالت هلال هست و این رو ما باید در نظر بگیریم. خب بعد از این مرحله این رو من قیچی میکنم. ما فقط به کارور این محدود احتیاج داریم که از اینجا من قیچی میکنم، پایین کار لازم نداریم. حتی این قسمت کار رو ما باید خالی کنیم بعد از طراحی. من مقداری بالاتر برش زدم چون میخوام این قسمت که باز میشه یه مقدار هلالش کنم. خب اینجا رو خالی میکنیم و این پنس رو میبندیم. وقتی این پنس رو ببندیم قشنگ این قسمت باز میشه. ببینید جوری باز میکنید که این قسمت به شما جای دوخت داده باشه که الان من اندازه میزنم. نزدیک 3 سانت و نیم، 3 سانت به من جای دوخت داده و این قسمت رو من میتونم پر کنم. و این قسمت بالا رو یه مقدار اینجوری هلال طراحیش میکنید و برش میزنید به این صورت. یه هلال بسیار ملایم و اضافات رو قیچی کنید. حتی شما میتونید این قسمت جلوی سر هم مقداری بیارین جلوتر. حالا اگه اینجا رزمانتون کم بود، گشاد نبود، این قسمت رو یه 3 سانتی میتونید اضافه کنید و به قسمت یقه، بازی یقه به صفر رسونید به این صورت که کلاهتون آزادتر باشه. اما احتیاجی نداره، به نظر من همینقدر کافی هست. خب اضافات رو قیچی کنم. خب این قسمت جلو، قسمت پشت هم از کارور کوتاه میکنیم، برش میزنیم به این صورت و این دوتا رو در واقع نصب میکنیم. بچه ها موقع برش این قسمت رو خالی نکنید، باید علامت بزنید، جای دوخت رو بذارید که بتونید دوختش کنید. و بعد به یقه پشت و سرشانه جدا، یقه هم این قسمت هم بنویسین یقه، این هم سرشانه که سرشانه به سرشانه وصل میشه، یقه هم به یقه وصل میشه و خیلی زیبا میشه. خب بعد از این مرحله قسمت پایین کار شما این محدوده رو میتونید علامت بزنید چند سانته، یا همین پایین تنه که حالا برش زدین پایین کار رو وزمانا رو ببندین، لقیا رو ببندین و این قسمت رو آزادش کنید و یک مستطیل بدون حلقه آستین، یه مستطیل آزاد یا یه دونه دامن مثل حالت فون برش ما میزنیم و به این قسمت پایین وصل میکنیم. همین قسمت پایین رو 2 مستطیل قشنگ وزمانش میدیم و به این قسمت پایین بعد از اینکه بالا رو دوخت کردیم کامل، قسمت پایین هم به بالا وصل میکنیم و اون حاشیه دانتل رو میتونید به صورت یه نواری حاشیه کاری کنید، دور تا دور قسمت جلوی سر و تا پایین شنل دوخت کنید. خب اینم از شنل عروس. امیدوارم که مفید باشه. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.